موضوع این ویدیو اینه: بهترین لنز برای فیلمبرداری و ویدیوگرافی چیه؟ اگر ما قرار باشه به جای خریدن چندین و چند لنز برای کار ویدیوگرافی یک لنز رو خریداری بکنیم و فقط یک انتخاب داشته باشیم، اون چی هست؟ این چیزیه که الان دقیقاً دارم در موردش صحبت میکنم. دو تا نکته اول اینه که تمام صحبتایی که میکنم توی وبسایتم به صورت متن هست. میتونی به وبسایت من سر بزنی rezasadeghi.net یا لینک دیسکریپشن رو اگر خواستی میتونی باز بکنی، لینکش رو گذاشتم، میتونی مطالعه بکنی. موضوع دوم اینه که نمیخوام الکی 2 ساعت توضیح بدم در نهایت بگم فلان لنز منظورمه. همین اول کار میگم به نظر من بهترین لنزی که میتونیم برای ویدیوگرافی استفاده بکنیم لنز 2470 با f2.8 هست که کمپانی‌های مختلف همون رو میسازن. حالا میخوایم بریم در مورد معیارهای من صحبت بکنیم که چرا منتج به این شد که من لنز 2470 با f2.8 رو انتخاب بکنم. نکته اول بحث زوم یا پرایم بودن. خب ما 2 مدل لنز داریم دیگه، لنزهای زوم که قابلیت تغییر فاصله کانونی دارن و لنزهای پرایم که فیکس هستن. لنزهای فیکس هم بهشون میگن یک فاصله کانونی مشخص دارن و قابل تغییر هم نیست. من خودم خیلی طرفدار لنزهای فیکسم، لنزهای پرایم، ولی خب وقتی داریم در مورد ویدیوگرافی صحبت میکنیم بعضی وقتا دست ما رو میبندن لنزهای پرایم. در مورد فیلم سازی صحبت نمی کنم، چون توی فیلم سازی حرفه‌ای شما یک پک لنز داری، یک ست لنز داری، به راحتی میتونی اونها رو عوض بکنی. ولی توی تولید محتواهای خودمون مثلا میخوای یه آیتمی ضبط کنی، یه پروژه‌ای رو قبول کردی که میخوای خیلی کامپکت و جمع جور بری سر پروژه، بحث زوم شدن و تغییر فاصله کانونی خیلی بحث مهمیه. پس به نظرم برای ویدیوگرافی خیلی مهمه که ما یک لنز زوم رو انتخاب بکنیم به جای لنز پرایم. موضوع بعدی دیافراگم باز هست، اینکه اون لنز قابلیت این رو داشته باشه که دیافراگمش خیلی باز بشه. به 2 دلیل: یک این که بتونیم توی نور کم ویدیوگرافی بکنیم و مجبور نباشیم که به جای باز کردن اپرچر، به جای باز کردن دیافراگم مثلا نایزو خودمون رو ببریم بالاتر که بعداً با نویز دست و پنجه نرم بکنیم، یا اگر دیافراگم ما خیلی باز نشه مجبوریم منابع نور اضافه بکنیم که خب این خودش از اون کامپکت بودن لوازم فیلم برداریمون کم میکنه. این خیلی نکته مهمیه. و نکته بعدی هم در مورد دیافراگم باز این هست که خب ما بعضی جاها نیاز داریم که از عمق میدان کم استفاده بکنیم، shallow depth of field. این لنز با دیافراگم باز به ما این قابلیت رو میده. توی دوره عکاسی مقدماتی از صفر کامل در موردش صحبت کردم، لینک دوره رو هم میذارم توی دیسکریپشن که بدونی بحث دیافراگم چجوری هست داستانش. خب بعدیش محدوده فاصله کانونیه. خب در مورد این صحبت کردیم که لنزها یا پرایمن یا زومن. گفتیم پرایم به درد کار ما نمیخوره فعلا، پس باید بریم روی لنزهای زومی که قابلیت تغییر فاصله کانونی دارن. حالا در مورد اون محدوده میخوایم صحبت بکنیم، این که از چند میلیمتر تا چند میلیمتر باشه خیلی به درد ما میخوره. اولویت ما، چیزی که دلمون میخواد این هست که خب این بازه خیلی زیاد باشه دیگه، از اولترا واید ما داشته باشیم تا سوپر تله رو بتونیم پوشش بدیم. ولی خب به هر حال نمیشه هم خدا رو خواست هم خرما رو. شما اگر لنزی داشته باشی که محدوده فاصله کانونیش خیلی زیاد باشه، مثلا از 18 میلیمتر باشه تا 200 میلیمتر، تو جاهای دیگه لنگ میزنه. مثلا کجاها؟ مثلا تو دیافراگم ما لنز 18-200 داریم، لنز 18-300 داریم، ظاهرا خیلی بازه خوبی رو پوشش میده، از اولترا واید تا سوپر تله رو پوشش میده، ولی از اونور دیافراگمش خیلی باز نمیشه، ولی از اونور کیفیت اپتیک نداره، شارپنس خیلی بالایی نداره. در مورد کیفیت اپتیک تو مورد بعدی صحبت میکنم. پس لنزی رو میگیریم که ترجیحاً تا جایی ممکن باز باشه، اون محدودش، یعنی محدوده بالایی رو توی فاصله کانونی پوشش بده و علاوه بر اون دیافراگم بازی هم داشته باشه. 2470 لنزی هست که تا جای ممکن این محدوده رو برای ما پوشش میده.
علاوه بر اینکه f2.8 داره که خب دیافراگم نسبتا باز و خوبیه توی لنزهای زوم، عالیه در واقع. 24 تا 70 هم محدوده خوبی هست برای فاصله کانون. ببین ما 24 میلیمتر رو داریم که واید هست. اگر بخوایم شات های سینماتیک بگیریم حدوداً 35 میلیمتر فوق العاده است، فاصله کانونی بی‌نظیریه برای ما. نورمال رو داریم 50 میلیمتر دسترسی داریم و از اون بالاتر هم دیگه داریم میریم توی رنج مدیوم تله تا 70 میلیمتر. پس عملا بیشتر نیازهای ما رو مرتفع میکنه. بله اگر شما یه جایی به شاتی احتیاج داشتی که مجبور بودی تله بگیری، سوپر تله بگیری، 2470 اذیتت میکنه، نمیتونی این کارو بکنی. اگر سوپر واید خواستی بگیری تصویری رو زیر 24 میلیمتر 2470 لنگت میذاره. ولی برای اکثر نیازهایی که ما داریم 2470 گزینه واقعا خوبیه. و مورد بعدی و فکر میکنم مورد آخر، بله، کیفیت اپتیک، شارپنس تصویر. جنس ساخت لنزهای مختلف با هم متفاوته. لنزی رو میبینی دیافراگم یکی، محدوده فاصله کانونی یکی، با یه لنز دیگه مقایسه میکنی همه چیش یکیه، منتها قیمت یکی بالا، قیمت یکی پایینه. کیفیت اپتیک، اون شارپنسی که میتونه بهت بده. اصطلاحاً بهش میگم مگاپیکسل لنز. قبلا در موردش صحبت کردم توی ویدیوهای قبلی خودم. با هم دیگه فرق میکنه. پس ما اولویتمون اینه لنزی رو استفاده بکنیم و انتخاب بکنیم که کیفیت اپتیک خوبی رو هم داشته باشه. فرض کن ما میخوایم طور مثال ویدیوهای 4K یا حتی 8K ضبط بکنیم. مسلمه اگه از لنز بی کیفیتی استفاده بکنیم اون لنز نمیتونه رزولوشن سنسور ما رو ساپورت بکنه. در نتیجه کلی دیتا داریم ضبط میکنیم، مثلا داریم 4K ضبط میکنیم، کلی دیتا قراره پردازش بشه، کپی بشه، همه اینا دردسر دیگه. بعداً هم بخوایم همه اینا رو آپلود بکنیم همش دردسر، دیتای بالاتر. ولی خب اون لنز انقدر با کیفیت نیست که جوابگوی تمام زحمات ما باشه و لنز 2470 از نظر کیفیت اپتیک هم لنز بسیار خوب و شارپ و عالی هست. پس با توجه به تمام چیزهایی که من گفتم به نظر میرسه انتخاب ما درست بوده. 2470 با f2.8 هم به هر حال لنز زوم پرایم نیست، هم محدوده قابل قبولی رو داره، خیلی محدوده بازی نیست 24 تا 70، ولی اکثر کارهایی که ما میکنیم توی این محدود است، مگر اینکه چیز خاصی رو مد نظر داشته باشیم. و دیافراگمش هم باز میشه، f2.8 عالیه و کیفیت اپتیک خیلی خوبی هم داره. حالا سوال چه کمپانی هایی دارن؟ تقریبا همه دارن. کنون داره، نیکون داره، سونی داره، تامرون داره، سیگما هم داره. و اما کدومشون بهتر هست؟ خب اولا از هر برندی استفاده میکنی، اون لنزی که خودمون برند درست میکنه لنز بسیار خوبیه. خود کنون، خود نیکون، سونی 2470 فوق‌العاده‌ای میسازن. ولی اگر مثل من علاقه داری که از لنزهای شرکت دیگه استفاده بکنی، مثلا من همین الان لنزی که دارم باهاش ضبط میکنم اتفاقا حلال زاده هم از 2470 با f2.8 سیگما هست. حالا چه برندی رو انتخاب بکنیم؟ از هر برندی که دوست داشتی میتونیم استفاده بکنی. ولی اگر گفتم مثل من خیلی علاقه داری که از برندهای دیگه غیر از برند اصلی خود دوربین استفاده بکنی، تامرون و سیگما خیلی خوبن. مخصوصا سیگما، مخصوصا سری آرت فوق العاده است توی کیفیت. سری آرت سیگما همینی که داره از من فیلم میگیره بی‌نظیره. یک شارپنس به اندازه‌ای رو بهت میده، لااقل توی بحث ویدیوگرافی. من با این لنز تا حالا عکس نگرفتم، فقط ویدیو گرفتم. شارپنس بسیار به اندازه، نه خیلی شارپنسش زیادیه که اذیتت بکنه توی فیلم، مجبور بشی از شارپنسش کم بکنی، و نه از اون طرف لنگت میذاره. یک شارپنس فوق‌العاده که به درد کارهای ویدیویی میخوره. خیلی خب، تمام مطالبی که میخواستم بگم رو گفتم. اگر نکته اضافه میخوای بکنی، هر جا که این ویدیو رو دیدی برام کامنت بذار. متشکرم از اینکه به صحبتام گوش کردی.